موضوع مهاجرت خیلی موضوع پررنگ و مهمیه تو زندگی روزمره ما ایرانی. ما رسیدیم آمریکا. صد مهاجرت رو راجبش حرف بزنیم. بهترین مکان برای مهاجرت نسبت به مهاجرت به آلمان. انقدر فامیل و دوستا و آشناهامون مهاجرت کردن که یه جورایی هممون متخصص شد. ولی یه جور مهاجرت دیگه است که کمتر بهش پرداختیم. من کمتر بهش توجه کرده بودم و اونم مهاجرت از افغانستان به ایران. اولین چیزی که جلب توجه کرد چند سال پیش بود که میگفتن ورود مهاجر افغانی به دریاچه چیتگر ممنوع شده که بعد تکذیب شد. سال پیش مهرجویی به قتل رسید که این یه بعد جنایی هم به خودش گرفت. تازگی ها هم رو توییتر این هشتگ اخراج افغانی ها مطالبه ملی خیلی ترند شده که دیگه دیدم نمیشه پشت گوش انداخت این مسئله رو. خوبه که آستینامو بالا بزنم و ببینم جریان چیه. اولش هم یکم راستش مطمئن نبودم که این موضوع مهمی هست یا نه. این انقدر مشکلای مختلف داریم که اینکه افغانستانی ها مشکل هستن یا مشکل دارن، یه جوری اولش اینجوری بودم که حالا به من چه، به ما چه، who cares. ولی بعد از کتاب خوندن، مقاله خوندن، صحبت کردن با آدمای مختلف، واقعا احساس میکنم که آینده ما و اونا با هم گره خورده و صحبت کردن در موردش لازمه. چیزایی که یاد گرفتم بی نهایت جالب بود و یکم هم ترسناک. حالا توضیح میدم. چند ماه پیش اگه دیده باشین یکی از ثروتمندترین آدمای دنیا کلاه کابویی سرش میذاره و میره مرز جنوبی آمریکا که در مورد مشکل مهاجرت صحبت کنه که باید کنترل بشه، اینجوری نمیشه، خطرناکه. که نکته طنزش اینجاست که خود ایلان ماسک مهاجر بوده، غیر قانونی هم بوده. ولی خب اکثرا این صحنه رو که میبینن احساس میکنن که ایلان جاش تو آمریکاست، که آمریکا جاییه برای ایلان ها ولی مکزیکی ها نه لزوما. چیه ایلانه که اونو آمریکایی تر میکنه تا مکزیکی هایی که مثل اون میخوان وارد کشور بشن؟ من از این موضوع مهاجرت افغانستانی ها به ایران دور بودم، ولی به عنوان کسی که پدرش کارمند بازنشسته وزارت خارجه است مهاجرت زیاد کردم. قبرس، کانادا، آمریکا. خیلی دست اول با رفتارها و نگرش کانادا آمریکایی‌ها با موضوع مهاجرت آشنام. میخوام به عنوان مقدمه در مورد رابطه آمریکایی‌ها با مهاجرت صحبت کنم. به دو دلیل به نظرم مرتبط و لازمه. یک، احساس میکنم ما ایرانی‌ها از تفکر و انگیزه اون کشورهای میزبان کمتر میدونیم، کمتر صحبت میکنیم که چرا بعضی موقع دراشون رو باز میکنن، بعضی وقتا میبندن. دو، میخوایم تو این ویدیو پروژه مهاجرت پذیری آمریکا که صدها سال ازش میگذره رو بذاریم کنار پروژه مهاجرت پذیری ایران که نسبتاً جدیده. میخوایم این دوتا رو با هم مقایسه بکنیم که بهتر بتونیم راههای پیش رومون رو بررسی کنیم. میگن آمریکا کشور مهاجراست، ولی رابطه‌اش با مهاجرا اخیراً شاید 100 سال گذشته یکم سرد و گرم بوده، یه ذره اسکیزوفرنیک بوده. از یه طرف We are the descendants of 40 million people who left other countries to come here to the United States to build a new life. If they want to go back, they can go back and they can cross and open the border both ways by understanding their problem. America is a nation of immigrants. از طرف دیگه invasion, illegal invaders invading America, pouring over our border by the millions. Criminals, rapists, murderers, child predators. واقعیت اینه که این عبارت که آمریکا سرزمین مهاجراست یکم ناقص و غلط انداز. درستش اینه که آمریکا سرزمین مهاجرای سفید پوسته. همیشه در تاریخش مهاجرت از اروپا رو ترجیح و اولویت داده به مهاجرت از جنوب یا شرق، از چین. این طرف الیس آیلند رو داریم تو نیویورک که یه دروازه مهمون دوستانه است. اون طرف انجل آیلند رو داریم که عملاً یه جور زندانه برای چینی هایی که میخواستن مهاجرت کنن به داخل آمریکا. یکی از اولین قانون هایی که مربوط به مهاجرت توی آمریکا در کنگره آمریکا تو سال 1882 تنظیم میشه. بذارین اسمشو بخونم ببینین میتونین حدس بزنین که چیه. The Chinese Exclusion Act. خیلی ساله که با چینی‌ها مشکل دارن. اینجا اگه بخوایم وارد جزئیات تاریخ مهاجرت آمریکا بشیم خیلی ویدیو طولانی میشه، ولی به طور خلاصه و ساده تو آمریکا 3 تفکر مختلف هست در مورد مهاجرت غیر سفید پوست ها.
یه تفکر هست که استقبال میکنه و به مرزهای باز اعتقاد داره. مهاجر از هر جایی که باشه، از هر کشوری با هر سطح اجتماعی اقتصادی رو میپذیره، چون میدونه یا اعتقاد داره که در دراز مدت به نفع همه است که انسان باید آزاد باشه، هر جا میخواد زندگی کنه. اون طرف یه تفکر نژاد پرستانه فاشیستی وایت نیتیویست هست که میگه آمریکا کشور سفید پوستاست، همیشه اکثریت باید سفید بمونه. اگر مشکلی تو آمریکا هست به خاطر این کثافت هاست که از مرز غیرقانونی رد میشن، اونا خشنن، ریپیستن، کارای سفید پوستا رو میدزدن و غیره. این وسط یه تفکر فاشیستی نرم گوگولی هم هست که میگه با اینکه آمریکا کشور سفید پوستاست ولی مهاجرا ریشه همه مشکلا نیستن. اتفاقا کلی میشه ازشون استفاده کرد در مزرعه ها، در کارخونه ها، در اقتصاد. مهاجرت لازمه برای اینکه اقتصاد رشد کنه. در حال حاضر تو آمریکا 70% کشتارگاه‌ها و 90% کشاورزی توسط مهاجرای غیر قانونی انجام میشه که طبیعتاً کارمزد کمی دریافت میکنن، شرایط کاری خیلی خوبی ندارن، قیمت تمام شده محصول رو میارن پایین. حالا چرا میگم اینا یه جور فاشیستن؟ با اینکه نرمن ولی همچنان فاشیستن. اینا که دارن کار میدن به مهاجرا. فاشیستیشون از اونجا میاد که اعتقادی به پیشرفت این طبقه مهاجر ندارن. تا وقتی که اوضاع اقتصادی خوبه همه استفاده میکنن و یه جورایی همه با هم کنار میان. وقتی اوضاع اقتصادی خراب میشه اولین گروهی که قربانی میشه این طبقه محروم دائمیه که اکثرا از مهاجرا تشکیل شده. خب اینجا یه پرانتزم وا کنیم در مورد نژاد پرستی و فاشیسم. وقتی اینجا میگم نژاد پرستی منظورم این کلکلای بین نمیدونم اصفهانی‌ها و یزدی‌ها و کرمانی‌ها اینا نیست. این که مثلا موسیقی کردا بهتره یا ترکا اینا منظورم نیست. تو این ویدیو منظور از نژاد پرستی اون تبعیض یک گروه کوچیک توسط حکومت، توسط قوه قضایی، قوه انتظامی یک کشور. وقتی هم که صحبت از فاشیسم می‌کنی منظور دیکتاتوری یا مثلا سوزوندن یهودی‌ها اینا لزوما نیست. سوزوندن یهودی‌ها هم در نهایت رفت جزو پروژه آلمانی فاشیسم. ولی فاشیسم یه تئوری سیاسیه، یه ایدئولوژیه که به دنبال پاکسازی یک جمعیت برتر از جمعیت پست و کثیف. هر وقت صحبت از پاکسازی میشه یه ذره شک کنین یه جای ذهنتون که این طرف یه مقدار فاشیست، طرفدار فاشیسمه. پاکسازی میگم البته به غیر پاکسازی جمعیتی منظورمه، نه مثلا ماده لباسشویی و خمیر دندون و اوکی پرانتز بس. کلی تحقیقات و مقاله هست از شرکتایی مثلا پردو که از مهاجرای غیر قانونی تو کارخونه هاشون استفاده میکنن، بهره کشی میکنن. اگر اون مهاجرا یه روزی اعتراض کنن به شرایط بد، به بدرفتاری، به اذیت و آزار، پلیس مهاجرتی رو سگ میکنن روشون و همه رو دیپورت میکنن و موج بعدی مهاجرای غیر قانونی رو استخدام میکنن برای کارخونه‌شون. و شاید هم براتون سوال باشه که اگر انقدر تحقیق و محتوا در مورد بهره کشی مهاجرای مکزیکی و آمریکای جنوبی نوشته میشه، چرا کسی کاری نمیکنه براشون؟ که البته کلی خیریه و مؤسسه هستن که مأموریتشون کمک به مهاجرای غیر قانونی و قانونیه، ولی در کل اراده ملی برای حل این مشکل نیست توی آمریکا، چون یه جورایی به نفع جمعیته که کاری نکنه. اون زندگی نرمالی که بعضیا اصرار دارن به عنوان پوز و شواف توی سوشال میدیا نشونمون بدن، پایین بودن قیمتای محصولا و غیره. یه قسمت مهمیش سوء استفاده از کارگرای مهاجره که این یه چیزیه که فقط هم تو آمریکا نیست، تو انگلیس هست، تو هلند هست، تو کانادا هست. ولی خب اون کشورهای غربی هستن و استعمار و امپریالیسم و جهانخواری و اینا تو فرهنگشونه. ما توی ایران جدا کردیم خودمون رو از این معضلات. ایدئال های ما اجازه نمیده که جوری با افغانستانی‌ها رفتار کنیم که مثلا آمریکایی‌ها با مکزیکی‌ها رفتار میکنن. درسته؟ تو قسمت بعدی به این جواب میدیم که چجوری ما با افغانستانی‌ها رفتار میکنیم. جوری که رفتار میکنیم خوبه، بده. بده، خیلی بده، از آمریکان بدتره.
اگه تو شبکه‌های اجتماعی باشی تو چند ماه گذشته با هشتگ اخراج افغانی‌ها مطالبه ملی روبرو شدیم. این هشتگ توی یک هفته گذشته 31700 بار توییت، ریتوییت یا کامنت شده که احتمال اینکه یه باتی داره پروموتش میکنه هست، ولی نمیخوام بگم که کلن این موج واقعی نیست. آدم‌های واقعی دارن استدلالشون رو برای اخراج افغانستانی‌ها تو شبکه‌های اجتماعی می‌نویسن. بر اساس گفتمانی که حول این هشتگ شکل گرفته، چیزی که من از این گفتمان میفهمم، حرف حسابشون اینه که ایران به اندازه کافی خودش مشکل داره، تحریم، سوء مدیریت داره، فساد داره، منابع محدودی داره و نمیتونه مهمون پذیر باشه. اینا مدرسه میخوان برن، از آب و برقمون استفاده میکنن، تو کارهای کارگری با کارگرای ایرانی رقابت میکنن، شغلامون رو میدوزن. افغانستانی از یه جا فرار کردن، عقبشون مشخص نیست. وقتی که میان توی ایران مشکلات امنیتی و اجتماعی اضافه میکنن به ایران اضافه میکنن به ایران. یه چیزی هم دارن که نمیدونم، خیلی دیدم که خیلی همه نگران اینن که مردای افغانی با زنان ایرانی ازدواج کنن که فکر میکنم یه مقدار سکسیست هست، ولی حالا با اون کاری ندارم. خوبه، درست فهمیدم. حالا این آرگومنت رو خورده بررسی میکنیم که ببینیم مشکل این آرگومنت ها کجاست. ولی قبلش خوبه که یه مرور خیلی کوتاه داشته باشیم روی تاریخ و موجهای مهاجرتی این 40-50 ساله و محدودیت هایی که ما الان روی این جمعیت گذاشتیم. اولین موج اصلی مهاجرت افغانستانی‌ها به ایران سال 1358 بوده با شروع جنگ شوروی در افغانستان. 1 سال بعد از انقلاب 57 در ایران و تقریباً همزمان با شروع جنگ ایران و عراق. موج اول جالبه به گفته جامعه شناس آرش نصر اصفهانی یک کتاب خیلی خوب در خانه برادر نوشته که من ازش خیلی قرض گرفتم. به گفته اون این موج اول همزمان میشه با سیاست درهای باز ایران. شور و شوق اوایل انقلاب که با حس برادری و دیگرخواهی همراه بوده، با تشویق امام خمینی و با این ایدئولوژی که اسلام مرز ندارد، همه دست به دست هم میده که ورود صدها هزار افغانستانی نه تنها راحت باشه بلکه ازش استقبال بشه. خب از همون اولین موج مهاجرتی که افغانستانی ها به ایران داشتن، خب طیف غالب همون قشر متوسط و ضعیف مردم افغانستان بودن. حالا چه از عمدتاً قوم هزاره که به خاطر اشتراک زبانی و مذهبی اومدن ایران. من رضا عطایی هستم، دیگه یه مهاجر افغانی تو ایران. اینجا بزرگ شدم، درس خواندم، کارشناسی ارشدم از دانشگاه تهران، پارسال دفاع علوم سیاسی مطالعات منطقه‌ای خوندم. نکته مهم این دوران این بوده که به نظر میاد هم افغانستانی‌ها و هم ایرانی‌ها هر دو این وضعیت رو موقت فرض می‌کردن در اوایل. افغانستان که اوکی بشه، مثلا اشغال شوروی در بیاد، اینا برمیگردن. و در صورت این افغانستان این 40 سال اخیر، این 50 سال اخیرش کلا هیچ وقت این به اون صورت پازل ها درست شروع نشد. چرا؟ مثلا وقتی که شوروی از افغانستان بیرون رفت، افغانستان درگیر جنگ های داخلی شد، گروه های مختلف مجاهدین با هم جنگیدن تا خواست یه ذره نفس بکشه، طالبان اومد اون 5 سال اولش. میگن ایرانی‌ها مهمون پذیرن، افغانستانی‌ها هم یه جور مهمون بودن که هم کمک میکردن، هم از جنگ و فقر داخلی افغانستان دور بودن. هزاران نفرشون تو جبهه کنار ایرانی‌ها جنگیدن، تو شهرهای مرزی شرقی مخصوصاً کار میکردن و قسمتی از زندگی ایرانی بودن. اینا هم باید در نظر بگیریم که سیستم بوروکراتیک اوایل انقلاب خیلی خام و تازه کار بوده و با این مسئله جدید بلد نبوده چطوری برخورد کنه. ایران خودش درگیر میشه با جنگ در عراق، به خاطر همین اساساً توان این که بتونه یه برنامه‌ای برای پناهنده ها داشته باشه اونجوری که سالهای بعدی انجام داد، یعنی اسکانشون توی کمپ های مرزی، چون این مستلزم کنترل مرزها بود و بعد ساخته شدن در واقع کمپ ها و بعد در واقع تامین مایحتاج، چون شما وقتی کسی رو در کمپ ساکن میکنین طبعا اون نمیتونه کار کنه و شما باید در واقع غذا و همه امکانات براش فراهم کنید. ایران از نظر قانونی خیلی فرآیندهای محدودی برای ثبت نام و ثبت آمار از این جمعیت داشته و یک کاری که میکنه اینه که اونا رو به عنوان مهاجر شناسایی میکنه، نه پناهنده. فرقش اینه که پناهنده رو نمیشه هر وقت بخوای بندازی بیرون، ولی مهاجر رو میتونی.
به مرور که از اوایل انقلاب دور میشیم، اون جو برادری و دیگر دوستی کم کم از بین میره. خیلی ها تو شهرها و روستاها کمبود کالا و تورم ناشی از جنگ ایران و عراق، همچنین جرم و قاچاق رو به خاطر وجود افغانستانی‌ها میدونستن. یعنی اگه ما تا قبلش از این حرف میزدیم که ما مثلا ایران حامی مستضعفین جهانه، ما به گروهی از برادرانمون داریم در واقع امکانات میدیم، ما از اوایل دهه 70 کاملا تغییر میکنه و به یک باره افغانستانی‌های ساکن در ایران تبدیل میشن به عامل افزایش جرم در ایران و خبر درگیری بین ایرانی‌ها و افغانستانی‌ها در روزنامه‌ها کار میشه، تا جایی که سال 1372 شورای امنیت ملی رسما تصویب میکنه که حجم مهاجران باید کاسته بشه. خیلی جدی همه رو بار می‌زدن. اینطوری نبود که فقط طرح جمع‌آوری اتباع غیر مجاز باشه. خیلی‌ها رو تر و خشک با هم مثلا سوار کامیون می‌کردن، می‌بردن مرز، خداحافظ. خب نگاه می‌کنم که شیوه برخورد، شیوه رفتار با مهاجر قانونی و مهاجر غیر قانونی اصلا تفاوتی نداره. جواد رضایی هستم، فوق لیسانس ارشدم پردیس فارابی دانشگاه تهران بودم. حقوق جذب الملل همه رو در واقع اینو بازداشت میبرن به اردوگاهی که مربوط به بازگشت اتباع خارجی هستش و اونجا هستن که مدارکشون رو نگاه میکنن و اونایی که قانونی باشن رو آزاد میکنن و غیر قانونی ها رو طرد میکنن. دوران سیاست درهای باز بسته میشه و افغانستانی از مهمان تبدیل میشن به یه تهدید اقتصادی اجتماعی. 10-15 سال نیرو انتظامی ضرب العجلی به دنبال جمع کردن، گیر انداختن و دیپورت افغانستانیان. مثلا در جاهای مثل مشهد دیگه تبدیل به مراجعه خانه به خانه میشه، یعنی دیگه کاری نداشتن که طرف مدرکی قانونی داره نداره، وارد میشدن از داخل خانه طرفو دستگیر میکردن و دیپورت میکردن. ولی این پروژه عملاً شکست میخوره بعد از 15 سال. دو اتفاق باعث میشه که این پروژه خوب نتونه اجرا بشه. یکی این که اگر یادتون باشه بعد از جنگ دوران جهاد سازندگی رو داشتیم و ایران به خاطر پروژه‌های بزرگی که میخواست بسازه احتیاج به نیروی کار ارزون داشت. از یه طرف هم با شروع شدن جنگ داخلی تو افغانستان موج جدیدی از افغانستانی‌ها از مرز گذشتن و برای امنیت مالی اقتصادی به ایران مهاجرت میکنن. و چون نمیخواستیم که آمار رو بالا نگه داریم یا آلا ببریم، عملا میذاریم غیر قانونی وارد بشن. عملا درصد بالایی از افغانستانی هایی که غیر قانونی اینجا هستن به خاطر اینه که ما نمیخواستیم ثبتشون بکنیم. دلایل دیگه ای هم داره که مربوط میشه به محدودیت‌های قانونی، ولی یکی از مهمترینش به خاطر سیاست‌های قهری و افغانی بگیر خودمونه. این تعقیب و گریز یه پیامد دیگه ای هم داره و اون پراکندگی خانواده‌های افغانستانی در ایران و جابجایی جمعیتیشون به ویژه از استان‌های مرزی شرقی به سمت مرکز کشور. این دوران واقعا دوران تاریکیه برای افغانستانی‌ها که تا چند سال قبل به عنوان مهمان با آغوش باز ازشون استقبال کرده بودیم. باز هم اصلا مهاجری که 40 ساله در ایران، اصلا توی ایران متولد شده، او هم این دغدغه رو داره که نکنه من برم بیرون و منو دستگیر بکنن و خدای نکرده یک سری رفتارهای در واقع خلاف کرامت انسانی با او داشته باشه. این سیاست بازگشت تا اواسط دهه 80 ادامه داره و کم کم دوزاری همه میفته که این سیاست شکست خورده است. از زبان فرمانده نیروی انتظامی بشنویم. نتیجه این طرح رو دیدیم، مرغداری و گاوداری خوابیدن، زباله‌های شهرداری در خیابان ماند و زیر فشار بخش اقتصادی مجبور میشیم که این افراد رو بازگردانیم. این خیلی شبیه سیاست‌های چند تا از ایالت‌ها در آمریکاست که قانونایی برای بیرون کردن مهاجرای غیرقانونی وضع کردن و بعد بسیار پشیمون شدن. فرمانده نیروی انتظامی اینطوری ادامه میده. وی با بیان اینکه باید شاکر باشیم که افغانستانی‌ها در ایران نیروهای کاری هستند و سرشان به کار گرم است. پیشنهاد می‌کند که حضور افغانستان در ایران قانونمند شود و آنها نیز تحت پوشش خدمات بیمه‌ای، مالی و سیاسی قرار بگیرند. و اینطوریه که از اواسط دهه 80 وارد دوره‌ای از سیاست‌های جدید میشیم به نام سیاست ساماندهی. در سالهای بعد از 1386 با توجه به اینکه بازار کار کاملا وابسته به نیروی کار افغانی بود، بین کارگرای ایرانی، دولت و کارفرماها یه توافق نانوشته ای ایجاد میشه که بازار کار تفکیک بشه.
که اولا اجازه ندن که افغانستانی ها چیزی غیر از کارگر باشن، ضمن اینکه ابلاغیه جدید با اشاره به اهمیت بهداشت عمومی و عدم صلاحیت بهداشتی کارگران افغانستانی اشتغال این کارگران رو در نونوایی‌ها ممنوع کرد. از نظر قانون اغلب کارهای پست، خطرناک و کثیف رو به اونا میسپاریم و عجیبه با این توصیف پست و کثیف بعد نماینده مجلس هم بتونن بشن. با این اقدام ها دولت عملا دست از اخراج اونا برمی‌داره و به سمت ساماندهیشون میره. این هم توجه داشته باشین که اینجا ساماندهی شاید معنی مقررات و قوانین مرتبط با افغانستانی‌ها معنی بده، ولی در واقع تنظیم قواعد برای بهره‌گیری از همه منافع ممکن نیروی کار و در حین به حداقل رسوندن هزینه‌های اقتصادیشونه. مثلا از اوایل دهه 80 سیاست ها میره به این سمت که ما نمیتونیم همه افغانستانی ها رو از ایران خارج کنیم، ولی از اون سمت باید سعی کنیم کنترل دولت بر این جمعیت بیشتر کنیم، هزینه هاشون هم کمتر کنیم. زمینه یه سیاستی شروع میشه که تقریبا تا امروز هم ادامه پیدا کرده. حضور افغانستانی‌ها تو 19 استان از جمله استان‌های مرزی ممنوع میشه و حتی استانداری مازندران اینطوری وظیفش رو توصیف میکنه که همه موظف به اجرای این قانون و پاکسازی استان از این اتباع هستیم. در مورد استفاده افغانستانی از منابع محدود، همونطور که گفتم از سال 71 تا به امروز مدام به دنبال گرفتن هزینه‌ها از مهاجرای افغانستانی برای خدماتی بودیم که برای بقیه ما کم و بیش رایگانه. گروه‌هایی که بعد از سال 71 به ایران اومدن حق تحصیل و درمانشون رایگان نیست. هر چیزی که در حالت عادی دولت برای یک شهروند عادی هزینه میکنه، برای افغانستان دیگه هزینه نمیکنه، اون باید خودش هزینه‌اشو پرداخت. سال 89 احمدی نژاد اگه یادتون باشه یارانه 16 قلم کالا و خدمات رو حذف میکنه که پولش رو نقدی وارد حساب بکنه که اینم باز غیر مستقیم افغانستانی رو تحت تاثیر قرار میده چون اونا کد ملی ندارن و یارانه دریافت نمیکنن. هر سال که افغانستانی‌ها میرن برای تمدید کارت آمایششون بعد عوارض شهرداری بدن مثل بقیه‌مون. پذیرش افغانستان در مراکز کار و دانش و فنی حرفه‌ای ممنوعه، کلاً ممنوعه. نمیخوام بگم از هیچ سوبسیدی استفاده نمیکنن، مثلا بنزین برای اونام 3 تومنه همونطور که برای ما 3 تومنه. البته اگه اجازه بدیم که تصدیق داشته باشن که خیلی خوشحال میشن. نکته اینجاست که برای تحصیل و درمان از ما بیشتر پرداخت میکنن و کمتر سرویس میگیرن و چون اغلب غیر رسمی استخدام شدن و کارفرما اصلا به هیچ وجه زیر بار بیمه و مالیات براشون نمیره، شامل بازنشستگی هم نمیشن. اینطوری سیستم رو چیدیم که ازشون حسابی کار بکشیم بدون اینکه بهشون خدمات بدیم. درست عدد رقم نداریم ولی بنا به تجربه، بنا به گزارش ها میدونیم افغانستانی ها تو بسیاری از در واقع بخش ها تو ایران کمک کردن. بخش قابل توجهی از کشاورزی و ساخت و ساز به ما کمک کردن. ما عددی که ساختیم عدد حیرت انگیزیه. درسته عددی که تو ایران ساختمون ساخته شد عدد عجیب و غریبیه. باغبونی، چه میدونم، انواع خدمات شهرداری، خود شهرداری تو خیلی وقتا از کارگرای افغانستانی استفاده میکنن. همین عنوانی که همیشه میذارن، چه میدونم، جامعه شناس، پژوهشگر اجتماعی یا هر چیزی که هر چی دوست دارید مهندس نیستم قطعا. و صحبت کار که شد، در مورد تهدید و رقابت با کارگر ایرانی هم اینو باید بگیم که بعد از سالها جدال بین نیروی کار ایرانی و نیروی کار افغانی و تصویب سیاست‌های قهری و اخراجی که هیچ کدوم درست جواب نداد، وزیر کار در آذر ماه 88 میگه باید بپذیریم که اتباع بیگانه در کشور اغلب کارگر ساده‌اند و کارهای انجام میدهند که خیلی از ایرانی‌ها حاضر به انجام آن نیستند. به ویژه با اومدن موج‌های افغانستانی‌های متعدد نرخ بیکاریمون خیلی بالا پایین نرفتش. یعنی دست کم ما توی داده‌های کلانمون ردی ازش نمی‌بینیم. رد معنادار یا همیشه رقابت هست. وزیر کشورم دو سال 94 میگه درسته که بخش مهمی از بازار کار دست افغانستانی هاست، اما این تهدیدی برای اشتغال ایرانیان نیست، زیرا ایرانی‌ها اساساً تمایلی به کار در این مشاغل را ندارند. واقعیت اینه که از اواسط دهه 80 بازار کار ایرانی تفکیک میشه بین کارهای پست و خطرناکی که به افغانستانی‌ها سپرده میشه و سایر کارهایی که ایرانی‌ها انجام میدن. در مورد اینکه این بازار
کار تفکیک شده دقیقاً چطوری کار میکنه و دقیقاً چه تأثیری روی درآمد کارگرای حالا چه ایرانی چه افغانستانی میذاره، آمار و ارقام کم داریم. ولی اینو میدونیم که اصولاً بازار کار تفکیک شده به ضرر همه کارگراست، چه مهاجر باشن چه بومی. این یه تحقیق از کارگرای چینی قرن 19 در آمریکا که با خیلی جزئیات و توضیحات نشون میده که چجوری کارفرماهای آمریکایی با استفاده از نژاد پرستی و لابیگری سنا بازار تفکیک شده ایجاد میکنه و با این کار کف حقوق هر دو گروه کارگر چینی و آمریکایی رو میاره پایین. یعنی یه جورایی با تفرقه انداختن روی بازار کار حکمرانی میکنه و سود بیشتری از کارگرها استخراج میکنه. و اتفاقا اگر بخوان مسائلشون حل بشه، راه حل نه در واقع تخاصم بین کارگر ایرانی و کارگر افغانستانی، اتفاقا در همبستگی بین همه ایناست برای اینکه بتونن شرایط کلی رو تغییر بدن و اون شرایط کلی اگه تغییر کنه در واقع به نفع همه این گروه هست. مورد تهدید امنیتی اجتماعی هم یه سوء تفاهم بزرگه. رئیس نیروی انتظامی خودش گفته که نرخ جرم افغانستانی‌ها با متوسط نرخ جرم ایرانی‌ها تفاوتی نداره و برخلاف فضاسازی رسانه‌ای افغانستانی‌ها در قیاس با ایرانی‌ها جرم بیشتری مرتکب نمیشن. افغانستانیایی که مثلا 3 نسل اینجان، 40 سال اینجاست، با همه معیارها ایرانیه. نسل جدید اینجا به دنیا آمده، اینجا بزرگ شده. اصولاً غیر از یک دو داستان از پدر بزرگش چیزی از افغانستان براش نمونده، چیزی از افغانستان نمیدونه. واقعیت اینه که کلی داده و تحقیق هست که بعد از چند نسل، بعد از 2-3 نسل، هر مهاجری هر جای دنیا در جامعه میزبان خودش ادغام میشه، حل میشه تو جامعه. مثلا این تحقیق از سرشماری آمریکایی‌ها بین سال 1880 تا 1970 به این نتیجه رسید که وقتی صحبت از ادغام مهاجرین با کشور جدید صحبت میشه، زمان و نسل مهمه ولی نژاد و قوم مبدأ اصلاً مهم نیست. تنها چیزی که جلوی این ادغام رو میگیره و یا کند میکنه طرد کردن جامعه میزبانه، طرد کردن ماست. و منطقی هم هست اگه فکر کنین در موردش. هر چقدر دور این جمعیت مهاجر دیوار بکشیم و خودمون رو از اون جامعه جدا بکنیم، هر چقدر چپ چپ تو پارک بهشون نگاه کنیم و نذاریم بچه‌هاشون با بچه‌های ما بازی کنن، دیرتر با جامعه ما ادغام میشن. که البته هدف برای بعضیا دقیقاً همینه. هر چقدر هم دیرتر ادغام بشن یا جلوی ادغامشون رو بخوایم بگیریم، عجیبتر و بیگانه‌تر به نظرمون میرسن. در صورتی که اینجا به دنیا آمدن، در صورتی که ایرانی هن. ما وقتی از فضای مهاجرین صحبت می‌کنیم، من دارم 40 سال همدلی و همراهی رو میبینم توی ایران. این که بخوام صرف این که الان علم بکنم آره برای من حساب بانکی باز نکردن، اینجا دوچاره مثلا پلیس نیروی انتظامی اومده مثلا من خیلی بحث افغانی بگیری اگه برای شما چی کنم شما اشکتون در میاد. اما من میخوام بگم در عین این 45 سال یه عالم همراهی و همدلی هم بوده. این هشتگ و هشتگ‌های مشابه که به تازگی ترند شدن به نظر من چند تا دلیل دارن. از طرفی طالبان اومدن سر کار و موج سوم مهاجرت به ایران شکل گرفته. همزمان با سرکار اومدن رئیسی، کسایی که اصولگرا هستن دیگه نمیتونن مشکلای اقتصادی رو بندازن گردن دولت. به دولت رئیسی که نمیشه فوش داد چون دشمن. و اون قسمت از کشور که خودشون رو لیبرال تر میدونن و سفید پوست آریایی هستن هم که همیشه افغانستانیان رو انسان کامل نمیپنداشتن. البته نه همشون ولی یه درصد قابل توجهشون. و همه این دلایل دست به دست هم داده و هر چقدر این مشکل اقتصادیمون بیشتر بشه، فشارمون رو روی مهاجرین بیشتر میکنیم و سعی میکنیم که بیشتر بچلونیمشون. میخوایم یکم خودمونی صحبت کنیم، ایرانی به ایرانی. من از خودتونم، سیدم نیستم، حتی 100% pure Aryan race. میخوام بگم که میفهمم که بعضی موقعها یه ذره چیزی که میخوام بگم اینه که اون ترس و اضطرابی که شاید افغانستانی ها بدن متوجهم که واقعیه، درست نیست، تقصیر خودمونه، منطقی نیست، ترس و اضطراب به جایی نیست، ولی میفهمم که هست. الان 2 تا راه بیشتر جلومون نداریم. جمع کردن و بیرون انداختنشون یکی از این راه‌ها نیست. 15 سال نیرو انتظامی تلاش کرد، نشد، نمیشه.
واقعیتش اینه که وابسته این به حضورشون در ایران. 2 تا راه میمونه. یکی اون راه فاشیست نرم گوگولی است که رسشون رو بکشیم، بزنیم تو سرشون، بهره کشی کنیم ازشون و هیچ وقت اجازه ارتقا بهشون ندیم. این راه ها الان داریم میریم، ولی مشکل داره. به نظر من 2 تا مشکل داره. یک غیر انسانیه، ولی حتی انسانیتش هم بذاریم کنار، یه مشکل مهم دیگه هست و اونم اینه که هر چقدر که دور این افراد دیوار بکشیم، از بالا به پایین بهشون نگاه کنیم، هر چقدر کارهای پست و کثیف و خطرناک بهشون بدیم، هر چقدر تو جامعه طردشون کنیم، ترسمون ازشون بیشتر میشه. پارادوکس قضیه اینجاست که تا وقتی که اونا رو انسان کامل با حق و حقوق برابر نبینیم، اجازه ارتقا بهشون ندیم، خیالمون راحت نمیشه. امنیت روانی و اجتماعی رو خودمون داریم با این کارها از خودمون میگیریم. یه مثال خیلی ساده کوچیک میزنم. ما تصدیق گرفتن رو براشون تقریباً محال کردیم. بلیت مترو هم نمیتونن بگیرن چون کارت بانکی ندارن. اگه کارت بانکی هم داشته باشن کد ملی ندارن برای اینکه ماهانه بگیرن. اگر احیانا دور باشن از محل کارشون، تنها کاری که میمونه اینه که یه جوری قانون رو بشکنن، یا از کد ملی یه نفر دیگه استفاده کنن یا بدون تصدیق بشینن پشت فرمون. خاطر اینکه برسه محل کارش باید قانون بشکنه، مجبوره، چون قانونامون انقدر محدودش کردن که غیر از قانون شکنی راهی برای کار کردن نداره. بعد میگیم اینا مجرمن، اینا قانون براشون مهم نیست، اینا ذاتاً مشکل دارن. راه درستش به نظر من اینه که حق و حقوق برابر بهشون بدیم. نسل دوم، نسل سوم رو ایرانی حساب کنیم، شناسنامه بهشون بدیم، تمام محدودیت‌ها روی تحصیل و درمانشون رو برداریم، خرجشون کنیم، سرمایه گذاری کنیم روشون. ایران چند دهه دیگه با مشکل پیری جمعیت مواجه خواهد بود. پیری جمعیت یه مشکل جهانیه و این مشکل رو کانادا، آمریکا، اروپا با مهاجرت دارن حل میکنن. کانادا اگه بچه کوچیک داشته باشی روونتر میشه مهاجرتت. ما یه شانس این وسط آوردیم که یک کشور همسایه داریم که زبونش با ما یکیه، اکثرا کم و بیش. چرا مهاجرتشون رو تسهیل نبخشیم؟ چرا یه قسمتی از این مشکل پیری جمعیت رو از این طریق حل نکنیم؟ به نظر من جدا از کسایی که نژاد پرستن و نمیخوان اونا قاطی نژاد ما بشن، جدا از اونا برای بقیه همه برده. هم برای افغانستانی ها بهتره توی ایران باشن، هم برای ما بهتره که از اونا استفاده کنیم، نه به صورت بهره کشی بلکه به صورت سرمایه گذاری روشون و بهره بری از وجودشون در ایران. یعنی ما فکر میکنیم اگر مثلا همه افغانستانی ها رو از ایران بیرون کنیم میتونیم یه دیواری بکشیم و بعد ما میتونیم مسائل خودمون حل کنیم، فارغ از اینکه در افغانستان چه خبری، در عراق چه خبر. به نظرم این بزرگترین مسئله‌ایه که ما امروز باش مواجهیم. یعنی اینکه نمیتونیم تصور کنیم بخش زیادی از مردم ما که مسائل ما در ایران کاملا پیوند داره با اون چیزی که الان تو افغانستان اتفاق میفته یا پاکستان یا عراق یا حتی سوریه. یعنی منطقه ما، به نظر من بخش زیادی از مردم ما هنوز نمیتونن به این شکل خودشون رو نگاه کنن، یعنی ایران رو نگاه کنن در یه چارچوب بزرگتری از منطقه و اینکه چجور همه مسائل ما با هم مرتبطه. متاسفانه این برمیگرده به همون، در واقع ریشش برمیگرده به همون نگاهی که ما خودمون رو جدا از اینا میدونیم. و همین، لطفاً سابسکرایب کنید. ساختن این ویدیو هم از نظر تحقیقاتیش هم از نظر ضبط کردن و ادیت کردن ایناش زحمت داشت. شما یه زحمتی بکشید اون سابسکرایب و لایک رو بزنین، مگه اینکه دیگه خیلی نژاد پرستین که در اون صورت هم سابسکرایب کنین چون مجانیه. چند تا منبع مهم هست که من تو دیسکریپشنم میذارم. سایت دیاران خیلی سایت مهمیه در این زمینه. خیلی ممنون از تمام کسایی که باشون صحبت کردم. آقای نصر اصفهانی خیلی ممنون که کتابشون رو در اختیار همه تا جایی که میدونم قرار گذاشتن در خانه برادر. یه قسمت رادیو مرز داره در مورد تجربه زیسته افغانستان به زبان خودشون که به نظر من خیلی قسمت مهمیه. در مورد مهاجرت در آمریکا هم، حالا جدا از تجربه شخصی دست اول، من خیلی از کتابای آویوا چامسکی قرض گرفتم. یعنی اون یه تاریخدانیه که خیلی خوب این تاریخ مهاجرت در آمریکا رو شیکونده و توضیح داده که اگر خواستین کتابای اونم هست، لینکش هم توی دیسکریپشن میذارم. همین.
ایران این مشکلات وجود داره دیگه، نمیدونم واقعا دلیلش چی هست و هیچ جا هم گفته نشده که چرا دلیل این که گواهینامه داده نمیشه دلیلش چی هستش. من حس خودم اینه که البته این تیکه تو ویدیو نمیارم طبیعتا، ولی حس خودم اینه که نمیخوام دختربازی کنن. از دختر اگر میترسن تو دور اینا رو ببینن، مثلا در حال دور توی نمیدونم چی میگن مثلا میدون کاج. آره نه اگر اون باشه که چه زنم، خب به طور مثال ما داریم طرف مثلا 40-50 سالشه، بعد هیچ مثلا حتی یه بار کلانتری نرفته به طور مثال، بعد همیشه هم آبرومندانه زندگی کرده. خب این چرا به این شخص مثلا گواهینامه نباید دل دارن؟ اما خب میگم بر اساس شما بخواید ببینید یه شخصیت، اولی که اصل بر اینه که آدم ها همه سالمن، یعنی اصل بر سالم بودن آدم هست دیگه. بعد ولی آخه از این نظر میگم که گفتن مجرد باشی گواهینامه نداری ولی متأهل باشی خانومت هم اقامت داشتی، یعنی میگم که یه مشکلی هست با دور فکر کنم. حالا این حدس منه دیگه، هیچ چیزی هم نداره.